فوریه شروع کردیم به واکسیناسیون کووید. یکی از اولین مراکز درمانی در شهر دنور ایالت کارادو بودیم که واکسن رو گرفتیم و هدف ما از این کار این بود که به اقلیت‌های اجتماعی، اقلیت‌های ایرانی، عرب، افغان، ترک، کسایی که توی اون محدوده کشوری خودمون هستن به اونا برسیم، اشخاصی که سنهای بالاتری دارن و دسترسی قوی به زبان انگلیسی یا خدمات کامپیوتری ندارن بتونن به راحتی بیان اینجا و استفاده بکنن. از واکسن مدرنا ما استفاده میکنیم اینجا که واکسن زدن خودش فقط حالت آمپول زدن نیست، یه نگهداری های خاصی داره چه از خود واکسن و چه از مراجعه کننده بعد از اینکه واکسن رو گرفت، که یه موقع خدای نکرده ریاکشن قوی به این واکسن داده. یکی از خدماتی که ما ارائه میدیم اینه که کادر پزشکی رو میفرستیم به جاهای مختلف. به طور مثال هفته پیش فرستادیم به یه مدرسه. ما این خدمات رو در طول هفته به چند جا مؤسسه و مناطق مختلف میفرستیم این کادر پزشکی رو، که از این واکسنی که در اختیارمونه همه بتونن به صورت یکسان استفاده بکنم. از فایزر تصمیم گرفتیم که استفاده نکنیم به دو دلیل. یکی این که اون یخچال و سیستمی که باید نگهداری بشه خیلی پیچیده هستش و به ما نمیتونست اون اجازه را بده که به جاهای مختلف هم بریم. مادرنا خوبی که داره اینه که راحت تر نگهداریش و بچه ها میتونن برن مدارس، برن مراکز افراد سالمندان و به اونا رسیدگی بشه. با فایزر اون یه مقدار سخته. از جانسون اند جانسون استفاده نمی کنیم چون تازه به ایالت کارادو اومده. در ماه فوریه که ما شروع کردیم به این کار، جانسون اند جانسون اصلا صحبتی نبود در موردش. این مرکز پزشکی ایونز از هیچ کسی هیچ پولی دریافت نمی کنه برای ارائه واکسن. و کسایی هستن که بیمه دارن، بیمه شخصی یا بیمه دولتی دارن، که یه مبلغ خیلی کمی برای هر واکسن پرداخت میکنه. ما تونستیم با کمکی که داشتیم با یک مقدار اون چتر حفاظی رو به مردم از نظر سنی یا کار اجتماعی بازتر بکنیم و واکسن رو بیشتر به دوستان و هموطنانی که می اومدن اینجا ارائه بدیم. My name is Ayat Al-Sahlani. I am employed in Evans Medical Center. I am a phlebotomist and I work also as a medical assistant. And I administer vaccine for people. I'm very happy to serve the community. در طول روز از بین سه‌شنبه تا جمعه سعی می‌کنیم که به پیشنت هایی که میخوان واکسن بزنن کمک بکنیم و کاری که ما هر روز اینجا انجام میدیم سعی میکنیم روزانه حدود 30 تا 40 نفر از پیشنت ها رو واکسن بزنیم، ولی در روزهای جمعه خب بیشتر یکم تعداد پیشنت هایی که واکسن میزنیم بیشتر هست. کاری که انجام میدیم اینه که بعد واکسن هم حدود 15 دقیقه بعد اسکرین کنیم پیشنت ها رو که ریاکشن خاصی باز نشون ندن به واکسن، اتفاق خاصی براشون نیفته.